من یه خاطری از مقام معظم رهبری براتون بگم. سال گذشته که خب نه سال قبلش من روی منبر یه چیزی گفتم همسر پیامبر میگه هر وقت فاطمه وارد میشد بر پیغمبر 4 تا کار براش انجام میداد. 1 قام الیها، بلند میشد، تمام قد جلوی فاطمه بلند میشد. 2 رحب بها، خوش آمد میگفت، فاطمه جان خوش آمدی. 3 هر کجا پیغمبر نشسته بود جاشو میداد به فاطمه، اجلسها مجلسه، بشین شما اینجا. و 4م دستشو میبوسید. از منبر که اومدم پایین آقا فرمودن که 4 تایی که گفتید اون اولیش قام الیها پا میشد نیست معناش. حالا شما نمیدونم شاید عربی کار کردید، قام با لام میاد با اله هم میاد، قام الیها نه قام لها. ایشون فرمود فاطمه وقتی از در وارد میشد پیغمبر میدوید، قام الیها نه لها، نه بلند میشد، قام الیها یعنی میدوید به سمت او. خیلی مقامه، خیلی نکته است.